آیا باور 373 واقعاً وارد نسل بعدی خود شده است؟ آیا ایران در حال ساخت نسخه پلاس با برد 400 کیلومتر است؟ این پرسش امروزه یکی از بحث برانگیزترین موضوعات در تحلیل دفاع هوایی منطقه است، زیرا باور 373 تنها یک سامانه موشکی نیست، بلکه ستون اصلی پدافند برد بلند ایران محسوب می شود. سامانه‌ای که به صورت رسمی برای مقابله با جنگنده‌های نسل پنجم پنهانکار، موشک‌های بالستیک و اهداف فراسوت توسعه یافته است. اما پشت پرده نشانه‌هایی وجود دارد که نشان می‌دهد نسخه فعلی باور تنها نقطه شروع یک پروژه بسیار گسترده‌تر بوده و ایران اکنون روی نسخه پلاس با برد 350 تا حتی 400 کیلومتر کار می‌کند. نسلی که می‌تواند نقش توازن هوایی منطقه را تغییر دهد. اول باید درک کنیم که چرا تلاش برای افزایش برد باور 373 آغاز شد. در ساختار پدافند چند لایه ایران، سامانه‌های برد کوتاه و متوسط به خوبی توسعه یافتند. 3 خرداد، 15 خرداد، رد، تبس و مرصاد در سطح تاکتیکی پوشش ایجاد می کنند، اما فاصله بین برد 200 کیلومتری و برد 400 کیلومتری یک شکاف استراتژیک محسوب می شود، شکافی که تنها 2 سامانه در جهان آن را پر کرده اند، مثل S400 و سامانه تاد. ایران با آگاهی از این واقعیت می‌دانست اگر بتواند باور را به برد بالاتر ارتقا دهد، یک دست برتر در بازی دفاع هوایی خواهد داشت. این یعنی تئوریکاً حتی می‌توان تهدید را قبل از ورود به فضای کشور شکار کرد. نسخه فعلی باور که حدود 300 کیلومتر برد اعلام شده دارد، بر پایه موشک صیاد 4 کار می کند. موشکی 2 مرحله‌ای با موتور سوخت جامد پیشرفته، اما برای رسیدن به برد 400 کیلومتر یک تغییر بنیادین لازم است: افزایش نسبت سوخت به جرم سازه، سبکسازی بدنه، ارتقای پیشرانه و استفاده از موتورهایی با رانش بیشتر در مرحله نهایی. گزارش‌های غیررسمی نشان می‌دهد ایران روی نسخه جدید موشک با نام احتمالی صیاد 5 کار می‌کند، موشکی که از نظر ابعاد نزدیک به صیاد 4 خواهد بود، اما راندمان موتور افزایش یافته و هدایت انتهایی کاملا تغییر کرده است. اما تنها افزایش برد موشک کافی نیست. بخش اصلی کار در چشم سامانه است: رادار آرایی فازی نسل جدید باور. راداری فعلی با نام رادار معراج 4 قادر است هدفی به اندازه یک جنگنده پنهانکار را در فاصله صدها کیلومتر کشف کند. نسخه پلاس طبق برخی تحلیل‌ها به رادار با توان ارسال پالس‌هایی با فرکانس متغیر مجهز خواهد بود، چیزی که شناسایی اهداف و سطح مقطع راداری بسیار پایین را ساده تر می کند. پالس متغیر همراه با الگوریتم پردازش هوش مصنوعی باعث می شود هر گونه تلاش برای فریب رادار با متامواد و پوشش جاذب کاهش اثر داشته باشد. یک ویژگی کلیدی دیگر اضافه شدن پسیو لینک به نسخه پلاس است. باور 373 فعلی می تواند با رادارهای غیرفعال کشور لینک شود و هدف را از طریق داده‌های ترکیبی دنبال کند، اما نسخه جدید احتمالاً یک شبکه بومی یکپارچه خواهد داشت که داده‌های خام حسگرهای خاموش، حسگرهای فروسرخ و حتی داده‌های شنود الکترونیک را به طور مستقیم ادغام می کند. این یعنی باور پلاس حتی بدون روشن کردن رادار می تواند هدف را در نقطه وارد محدوده شلیک کند. این تاکتیک منطق پدافند خاموش ایران را کامل می کند، به طوری شلیک بدون افشا شدن است. اما این نسخه چه تهدیداتی را هدف گرفته است؟ اولین تهدید جنگنده‌های نسل پنجم مثل F-35 و F-22 هستند. پنهانکاری این جنگنده‌ها برای رادارهای فعال مشکل ساز است، اما شبکه ردیابی ترکیبی آنها را از طریق انعکاس محیط،
گرمای بدنه و سیگنال های ناخواسته ارتباطی می بیند. در این سناریو F-35 هیچ وقت نامرئی نیست، فقط کمتر قابل دیدن است. نسخه پلاس با پردازشگرهای قوی این داده ها را با سرعت بیشتری تحلیل می کند و به موشک فرمان قفل و شکار می دهد. حتی اگر هدف در لحظه نهایی تلاش کند با مانور سریع فرار کند، مرحله دوم موشک با جستجوگر دوگانه، راداری و IR آن را دنبال می کند. تهدید دوم موشک‌های بالستیک میان برد و کوتاه برد است. نسخه فعلی باور توان درگیری با اهداف بالستیک را دارد، اما نسخه پلاس با برد 400 کیلومتر عملاً می‌تواند مسیری را که موشک در فاز نهایی طی می‌کند طولانی تر کند و زمان واکنش بیشتری داشته باشد. این ویژگی به ایران قابلیت دفاع لایمند در برابر حملات بالستیک می‌دهد، چیزی که قبلاً تنها در اختیار سامانهایی مثل S-400 و پاتریوت بود. تهدید سوم اهداف فراسود و گلایدرهای جدید هستند که با سرعت بالاتر از 5 ماخ حرکت می کنند. نسخه پلاس باید بتواند با قدرت پیشبینی مسیر و توان مانور بالا هدف را تعقیب کند. برای این کار نیاز به پردازش فوق سریع وجود دارد. اینجاست که بحث هوش مصنوعی مطرح می شود. تحلیل های موجود نشان می دهد نسخه جدید باور از پردازنده های بومی پرسرعت استفاده می کند که الگوریتم های پیش بینی کینماتیک را به صورت لحظه‌ای اجرا می کنند. یعنی مسیر احتمالی هدف چند ثانیه جلوتر شبیه سازی می شود. یک بخش مهم معماری باور پلاس چند مسیر شدن موشک است. یعنی موشک در صورت دریافت داده از دو حسگر مختلف مسیر خود را با همپوشانی بررسی می کند. اگر رادار غیر فعال اطلاعاتی داده و حسگر IR از آن پشتیبانی کرد، موشک مسیر قطع یقین را انتخاب می کند. این باعث می شود فریب‌های حرارتی و طعمه‌های الکترونیک اثر کمتری داشته باشند. به عبارتی موشک خودش تصمیم میگیرد کدام داده به واقعیت نزدیک تر شود. اما تاکتیک عملیاتی باور پلاس چگونه خواهد بود؟ تصور کنید یک F-22 در ارتفاع 14 کیلومتر با سرعت نزدیک به 1.6 ماخ وارد منطقه رصد ایران شود. ابتدا شبکه غیر فعال رد ضعیف آن را در انعکاس‌های محیط شناسایی می کند. سپس داده ها به مرکز فرماندهی مشترک می رسد و موقعیت تقریبی هدف مشخص می شود. باور پلاس بدون روشن کردن رادار وارد حالت کمین می شود. F-22 وارد محدوده 400 کیلومتر می شود. در این لحظه رادار فعال تنها با یک پالس کوتاه موقعیت دقیق را تایید می کند. موشک شلیک می شود و دوباره به خاموشی کامل باز می گردد. دشمن فقط لحظه حضور رادار را احساس می کند، اما دیگر دیر شده است. موشک در مسیر است. مرحله دوم با چرخش سریع هدف را در شعاع نهایی قفل می کند و با جستجوگر ترکیبی پایان کار مشخص می شود. این سناریو فقط به جنگنده ها خلاصه نمی شود. ایران می تواند نسخه پلاس را در مرزهای دور، جزایر جنوبی و حتی نقاط مرکزی مستقر کند و یک چتر ملی ایجاد کند. چتر ملی یعنی دشمن بدون ورود به فضای ایران در فاصله صدها کیلومتر پیش از مرز تهدید می شود. این قابلیت بازدارندگی بسیار بالایی ایجاد می کند. در جنگ های مدرن بازدارندگی مهمتر از درگیری مستقیم است. اگر دشمن بداند در نزدیک شدن به مرزها احتمال هدف قرار گرفتن دارد، تصمیمات تهاجمی بسیار کاهش می یابد. سوال مهم این است: آیا واقعا نسخه پلاس به مرحله تست رسیده است؟ شواهد غیررسمی از نمایشگاه‌های دفاعی، رونمایی محدود و سخنان پراکنده فرماندهان را نشان می‌دهد که نسخه جدید باور احتمالاً آزمایش‌های اولیه را شروع کرده است. موشک‌های جدید با موتور قوی‌تر دیده شده و رادار نسل جدید با محفظه متفاوت در برخی تصاویر قرار دارد. اما همانطور که پروژه
های حساس پدافندی معمولاً فوق سری هستند، هیچ جزئیات رسمی اعلام نمی شود تا زمان تکمیل. همچنین ساخت باورپلاس تنها یک روند فنی نیست، بخشی از پروژه بزرگتر به نام یکپارچه سازی دفاع ملی است. در آینده باورپلاس احتمالاً با سامانه‌های برد متوسط مثل 15 خرداد لینک مستقیم می شوند، یعنی اطلاعات یک هدف در برد 300 کیلومتری توسط باور گرفته می شود و سپس هدفی که وارد برد 120 کیلومتر شد توسط سامانه دیگر شکار می شود. این ارتباط کاملا خودکار انجام می شود و فرماندهی از بالا فقط نظارت می کند. معماری مشابه در روسیه و در حد قابل قبول در چین وجود دارد، اما ایران می خواهد نسخه بومی آن را تکمیل کند. در نهایت واقعیت این است که نسخه فعلی باور 373 فقط آغاز راه بوده است. نسخه پلاس با برد 400 کیلومتر، هدف قرار دادن نسل پنجم، مقابله با موشک‌های بالستیک و معماری خاموش نشان می‌دهد که ایران مسیر درستی را انتخاب کرده است. اگر پروژه با همین سرعت پیش برود، باور پلاس یکی از معدود سامانه‌های جهان خواهد بود که در رده عملیاتی S400 قرار می‌گیرد، با این تفاوت که کاملاً بومی، هماهنگ با شبکه پدافندی ملی و طراحی شده بر اساس نیازهای واقعی ایران است. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.